دنیا به قدری ارزشمند هست که اونو به حال خودش رها نمی‌کنن و مکان مناسبی هست برای بازی‌هایی که افراد دیگه‌ای این بازی‌ها رو هدایت می‌کنن. ما انسان‌های عادی هم چیزی جز بازیگران این بازی نیستیم. این طراحان بازی هستن که سناریو رو می‌نویسن. ما هم یا مطابق این سناریو بازی می‌کنیم و یا اینکه ما رو مجبور به پیروی از این سناریو می‌کنن. سناریست های اصلی این بازی بزرگ هم چند تا خانواده هستن که به طور مستقیم و یا غیر مستقیم توی زندگی ما دخالت میکنن. بیاین همگی با هم این خانواده های تاریک رو از زاویه‌ای دیگر بشناسیم. خانواده لرد تو قرن 16 به آمریکا مهاجرت کردند و نقش‌های کلیدی تو حکومت ایالات متحده آمریکا داشتند. گفته میشه که خیلی از اعضای خانواده لرد عضو محفل جمجمه و استخوان هستند که این محفل از عقاید فراماسونری و ایلومیناتی تأثیر گرفته. این خانواده ذخیره ارزی کل دنیا رو تحت کنترل داره. خانواده لرد اسکناس‌هایی رو که خانواده بارون راکفلر چاپ میکنه با ارز معامله میکنه. وینستون لرد یکی از اعضای خانواده لرد بود که ریاست قبلی سازمان غیرانتفاعی که دیوید راکفلر بنیان کرده بود را به عهده داشت. خانواده آستور که مؤسسه سلطنتی روابط بین المللی رو بنیان گذاری کردند. توی اسناد رسمی اسم این مؤسسه به عنوان یک مؤسسه خیریه ثبت شده که فعالیت‌های خیرخواهانه انجام میده. ولی کار اصلی این بنگاه چیز دیگه‌ای هست. این مؤسسه سیاست‌های حکومت رو مطابق با خواسته‌های خانواده‌های ثروتمند انگلیسی هدایت می‌کنه. یه جور کار واسطه‌گری و مشاوره انجام میده و همزمان با بورسی رودز که بنیانگذارش سسیل رودز هست همکاری نزدیکی داره. این بنیاد به اعطای بورس تحصیلی به رئیس جمهورهای ایالات متحده مثل کلینتون معروفه. زیر سایه این بورس که از طرف دانشگاه آکسفورد به دانشجویان داده میشه، تعیین میشه که برای تشکیل حکومت واحد جهانی چه آموزش‌هایی باید داده بشه. اونطوری که گفته میشه، خانواده آستور بیشتر تو کار تجارت مواد مخدر هست و سرویس‌های اطلاعاتی مثل سیا و موساد به این خانواده کمک‌های زیادی میکنن. خانواده باندی تو قرن 16 به آمریکا مهاجرت کردند. این خانواده آشنایی نزدیکی با محفل مخفی جمجمه و استخوان داره. افراد زیادی از این خانواده عضو این محفل مخفی هستند. سایر اعضای این محفل هم نقش‌های کلیدی و مهمی در حکومت‌های ایالات متحده داشتند. هاروی هالیستر باندی تو حکومت‌های آمریکا سمت‌های مهمی مثل مشاور، وزیر خزانه‌داری و وزیر جنگ داشت. همچنین در پروژه ساخت بمب اتم و پروژه منهتن هم نقش مهمی داشت. با اینکه خانواده باندی تو زمینه‌های زیادی فعالیت میکنه، ولی اکثر شرکت‌های مشاوره‌ای دنیا مال این خانواده هست. خانواده کالینز خانواده قدیمیه که از انگلستان به ایالات متحده آمریکا مهاجرت کرده و عضو انجمنی به اسم آتش جهنم هستند. اعضای این انجمن عمدتاً نقش‌های کلیدی تو حکومت بریتانیا دارن. این انجمن تلاش میکنه تا با باورهای شیطان پرستی انسانها رو تحت تأثیر قرار بده و از اونها برده‌هایی برای استفاده خودش بسازه. این خانواده همچنین سازمان ایلومیناتی رو اداره میکنه. ممکنه اولین باری باشه که اسم خانواده دوپونت رو میشنویم. تولیدات اصلی و جانبی که این خانواده از مواد شیمیایی میسازه توی همه خونه‌های دنیا وجود داره. چون وقتی توی صفحات وب جستجو میکنین میتونین ببینین که این خانواده تو هر زمینه‌ای از تولید وارد شده. یعنی تو همه جنبه‌های زندگی ما حضور داره. به علاوه این خانواده تنها تولید کننده موادی مثل باروت و مواد منفجره هست. این خانواده اولین کارخانه ساخت باروت رو تو آمریکا تأسیس کرد. پیر ساموئل دوپونت که سال 1977 به آمریکا مهاجرت کرده بود، یکی از اعضای این خانواده بود که ارتباط نزدیکی با سازمان ایلومیناتی داشت. او یکی از نزدیکان توماس جفرسون، رئیس جمهور آمریکا بود و مسئولیت تأمین باروت نیروهای آمریکایی را به عهده داشت. خانواده دوپونت هم مثل خانواده‌های فریمن، آستور، راکفل، روتشیلد، راسل در زمینه تجارت مواد مخدر فعالیت میکنه و از راه این فعالیت‌های کثیف پول‌های کلانی به دست میاره.
خانواده دوپونت تو جنگ جهانی دوم برای آدولف هیتلر رهبر آلمان نازی مهمات جنگی تهیه و ارسال کرد. اعضای خانواده فریمن هم مثل خانواده باندی توی دولت ایالات متحده سمت‌های مشاوره‌ای دارند. حتی گیلورد فریمن به رئیس جمهور و اعضای کنگره پیشنهاد و به قولی دستور هم میداد، ولی هیچکی اسم این افراد را نمیدونه و حتی به فکرش هم نمیرسه که این دستورات و اوامر از طرف خانواده‌های ثروتمند داده بشه. به همه تلقین شده که اینا سیاست‌های دولته. علاوه بر این، گیلورد فریمن یکی از اساتید مطرح فرقه زیون بود. خانواده فریمن یکی از معدود خانواده‌هایی هست که توی آمریکا و اسرائیل نفوذ داره. از اوتو فون هابسبورگ که سال 2011 مرد، همچنان به عنوان مهره با نفوذ مخفی اروپا اسم برده میشه. او همچنین پسر امپراتور اتریش هم بود. صحبت از خانواده‌ای هست که از محل سکونت خود کل اروپا را مدیریت می‌کرد. بر اساس این عقیده، حضرت عیسی بعد از اینکه از به صلیب کشیده شدن نجات پیدا کرد، زن و بچه‌اش رو برداشته و به فرانسه فرار کرده و با خانواده مروونژی‌ها وصلت کرده و نسلش ادامه پیدا کرده. به همین دلیل این خانواده به طور جدی به صومعه زیون که خودش رو حافظ نسل حضرت عیسی میدونه کمک‌های مالی میکنه. به علاوه بیشتر ازدواج‌های این خانواده واسه حفظ پیوندهای خونی ازدواج فامیلی بود و این موضوع باعث شد تا توی ادبیات پزشکی دنیا بیماری‌ای به اسم چانه هابسبورگ وارد بشه. خانواده مورگان تو اوایل دهه 1900 بعد از خانواده روتشیلد یکی از بزرگترین شرکت‌های ارائه دهنده خدمات بانکی بوده. این خانواده در ایالات متحده آمریکا تو زمینه‌های مثل انرژی، حمل و نقل، صنایع دفاعی و تکنولوژی فضا فعالیت میکنه. گفته میشه که خانواده مورگان بر سیاست‌های ایالات متحده سمت و سو میده و مثل خانواده‌های روتشیلد و راکفلر کنترل همه بانک‌های دنیا را توی دست داره. خانواده مورگان زمان جنگ داخلی آمریکا انبار مخروبه ارتش رو به قیمت $3.5 فروخت و 5000 عدد تفنگ خرید و بعداً گفته شد که هر کدوم از این تفنگ‌های خراب رو به قیمت $22.5 به یکی از فرماندهان جنگ داخلی آمریکای جدید که به تفنگ نیاز داشتن فروخت. فرمانده که فهمیده بود این تفنگ‌ها خراب هستن نمیخواسته پولی بابت تفنگ‌ها بده و علیه خانواده مورگان شکایت میکنه. ولی آخرش خانواده مورگان علاوه بر این کار متقلبانه از فرمانده غرامت هم گرفت. خانواده مورگان یکی از خانواده‌های مطرح در زمینه بانکداری هم هست. علاوه بر ایالات متحده آمریکا توی قاره اروپا هم شعبه‌هایی داره. این خانواده به محفل جمجمه و استخوان کمک‌های زیادی میکنه. این محفل تحت تأثیر آموزه‌های فراماسونری و سازمان ایلومیناتی پایه‌گذاری شده و تمام تلاش‌هایی هم که انجام میده همچنان در مسیر این آموزه هاست. خانواده اوپنهایمر. نیکولاس اوپنهایمر یکی از اعضای تشکیل دهنده یک فرقه فراماسونری توی آفریقای جنوبی هست که اسم این فرقه شیطان پرستی ایلومیناتی هست. پدرش هری اوپنهایمر سلطان الماس بود و ثروت زیادی برای نیکولاس به ارث گذاشت. ذخایر زیادی از الماس جهان مال این خانواده هست. نیکولاس صاحب سهام زیادی از ذخایر معدن طلا و سنگ‌های قیمتی هست. خانواده اوپنهایمر با سرویس‌های اطلاعاتی به ویژه موساد ارتباط نزدیکی داره. این خانواده ثروتمند مهره قدرتمندی تو عرصه بانکداری و بورس هست. حامی و پشتیبانش هم خانواده روتشیلده و از طریق بانکداری بورس کل دنیا را تحت کنترل دارن. انگلیس در حال شکست بود که خانواده روتشیلد با همکاری خانواده وورورک به طور نامحسوس و مخفیانه شایعاتی پخش کردند که انگلیس داره پیروز میشه. مردم انگلیس که خودشون رو پیروز میدونستند سهام زیادی توی بورس خریدند
ولی بعد از اینکه خبر پیروزی فرانسه به طور رسمی اعلام شد، همه مردم شوکه شدن و بازار بورس هم به شکل باور نکردنی تکان خورد. خانواده وورورک هم که تو این موقعیت با کمک خانواده روتشیلد سهام همه مردم رو به قیمت ارزان خریده بود، بعداً سهام رو به قیمت بسیار بالایی فروخت. کارهای این خانواده همانند واقعه سپتامبر سیاه توی تاریخ ثبت شده. این خانواده هم مثل بقیه خانواده ها گذشته تاریکی داشته و هنوز هم جزو مهرهای اصلی فرایند نظام جهانی نوین هست. مثل همه خانواده ها، این خانواده هم قبلا تو کار تجارت مواد مخدر و بردهداری بوده. این خانواده همچنین جزو بنیانگذاران محفل جمجمه و استخوان و شاهدان یهوه هست. قبل از بنیانگذاری این فرقه ها، ژنرال راسل با ایلومیناتی ارتباط داشته و از عقاید این سازمان فراماسونری تأثیر گرفته و به عضویت این فرقه درآمده. خانواده راسل قبرستان مخصوصی دارن. تشریفات مخفیایی که مطابق با آیین‌ها و باورهاشون تعیین شده رو توی این قبرستان برگزار میکنن. خانواده راکفلر. این خانواده به همراه خانواده روتشیلد در رأس هرم هستند. وقتی به کارهایی که این خانواده انجام دادن دقت کنیم، متوجه میشیم که این خانواده دارن اوامر شیطان رو انجام میدن. جان دیوید راکفلر که بزرگ خاندان راکفلر بود، توی سالهای اخیر مرد. صنعت نفت تحت سلطه او بود. خانواده راکفلر با کمک خانواده روتشیلد تو بازار سرمایه ایالات متحده آمریکا به جایگاه‌های مهمی رسیدند. دیوید راکفلر که یکی از ثروتمندان شناخته شده ایالات متحده آمریکا بود، اکثر مواقع دست راست رؤسای جمهور آمریکا بود. او یکی از سهامداران اصلی شرکت بزرگ استاندارد اویل بود و صاحب یکی از بزرگترین بانک‌های دنیا، یعنی بانک چیس منهتن و بانک سیتی بود. مبلغ حواله‌های شرکت استاندارد اویل از درآمد سالیانه بعضی از دولت‌ها بیشتره. خانواده روتشیلد. مایر آمشل روتشیلد این تجارت رو از مغازه‌های کوچیک و با فروش لباس‌های قدیمی و سکه‌های عتیقه شروع کرد. امروز این شرکت در سطح جهان معاملات تریلیون دلاری انجام میده و یکی از امپراتوری‌های مالی دنیاست. این خانواده با سفته‌بازی زیاد باعث بانی خیلی از جنگ‌ها بوده و اونقدر قدرتمند هست که به پادشاه‌ها و دولت‌ها پول وام میده. تعداد افراد خانواده روتشیلد چیزی بین 1000 و یا 1500 نفر برآورد شده. اسم هیچ کدوم از اعضای خانواده توی لیست ثروتمندان دنیا دیده نمیشه، چون که قوانین خانواده حکم میکنه که میزان ثروت خانواده نباید معلوم بشه. گفته میشه این خانواده در رأس سازمان ایلومیناتی هست. حالا فکر کنین و ببینین که این خانواده چقدر قدرتمنده. یکی از وارثان این امپراتوری به اسم هری کاینا گفته که خدای زمان ما پوله و پیغمبرش هم روتشیلده. همه خانواده هایی که ازشون بحث کردیم، چه به واسطه تجارت چه به واسطه دوستی های نزدیک، ارتباط زیادی با هم دیگه دارن. این که توی تئوری توطئه از این خانواده ها اسم برده میشه به خاطر روابط نزدیک و دوستی های زیاد این خانواده هست. به علاوه معلوم میشه که حق با نظریه پردازای تئوری توطئه بوده، چون که این خانواده ها در تمام پروژه های تاریک دست داشتند. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودین. اگه از این نمونه ویدیوها خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنید، به دوستانتون به اشتراک بذارید و در قسمت کامنت حتما نظرات خودتون رو بنویسید. با تشکر.